هلو گایز، چطورید؟ خیلی خوش اومدین به پارت سوم از درس دوم هدوی elementary. Let's dive in. خب بریم سراغ page 22. صفحه 22 رو میخوام با هم کار بکنیم. امروز یکم در مورد گرامری که توی پارت اول این درس صحبت کردیم میخوام تمرینش کنیم با هم. و اینکه اگر اون قسمت ندیدین حتما اول اون نگاه کنید و بعد بیاید اینجا پارتی که درس دوم و جزوه اون درس هم توی کانال تلگرام موجود هست که میتونید در واقع برید دانلود بکنید و استفاده بکنید. خب بریم سراغ اینجا. Practice the film star and the footballer. فیلم ستار احتمالاً متوجه معنیش باید بشید. فیلم که به معنی مووی و فیلم، ستار به معنی ستاره. The film star یعنی ستاره سینمایی، ستاره فیلم و بعد footballer، فوتبال به معنی فوتبال. Footballer means football player، یعنی به جای خود کلمه فوتبالر از فوتبال player از فوتبال پلیر هم میتونید استفاده بکنید به همین سادگی. خب we have two people over here, Natalie Portman who is a film star and Gareth Bale who is a footballer. دو تا آدم اینجا داریم، دو تا two famous people, two celebrities, two famous people، دو تا آدم مشهور، famous، دو تا آدم مشهور رو داریم یا دو تا سلبریتی داریم. احتمالاً خیلی باید شنیده باشین کلمات توی فارسی رایج شده. Two famous people, Natalie Portman who is a film star and Gareth Bale who is a footballer. Look at the photos of Natalie Portman and Gareth Bale. What do you know about them? Do you know anything about them? Do you know anything about Natalie Portman? Do you know anything about Gareth Bale? I think Natalie Portman, if you ask me, I think Natalie Portman is from Israel. What do you think? من میگم که من فکر میکنم که ناتالی پورتمن از اسرائیلیه در واقع. شما چی فکر میکنید؟ حالا اینجا we have their personal information، اطلاعات شخصیشون رو اینجا داریم. یه جاهایش گپ داره، اگر نگاه بکنید اینا رو ما باید کامل بکنیم. کلماتش از کجا بیاریم؟ از این باکسی که اینجا برامون گذاشته. کلمات فرنچ به معنی فرانسوی، حواستون باشه فرنچ به معنی فرانسویه، فرانسه میشه فرانس، پس اینا با هم دیگه فرق میکنن. فرانس، درسته؟ گلف، دنسز به معنی رقص، دنسز یعنی میرقصد، دادرز دو دخترها، ویلز اسم یک مکان، لس آنجلس و لس آنجلس، درسته؟ خب اگر نگاه بکنید اینجا گفته جاب اکترس اند فیلم دیرکتور، شغلش چیه؟ بازیگر زن و کارگردان فیلم هست. اکترس به معنی به معنی بازیگر زن. حالا بازیگر مرد چی میشه؟ اکتر. حواستون باشه اینا رو اکتور لطفاً یا دیرکتور تلفظ نکنید. اکتر، دیرکتور، اکترس. She's an actress. یه بازیگر خانومه. Country Israel، همونطور که گفتم اسرائیلی هست. Home now، خونش الان کجاست؟ تو US. تو US کدوم از اینا رو میتونیم بذاریم؟ قطعاً Los Angeles. Place of work US and all over the world. جایی که کار میکنه، مکان کارش کجاست؟ Place of work، مکان کارش توی آمریکا و کل دنیا. Languages، زبانهاش، چه زبانهایی رو میدونه؟ English، Hebrew همون زبان عبری هست و چه زبان دیگه ما اینجا داریم؟ French. So we write French. ساده. Family، در مورد خانواده‌اش اطلاعات داده. Married to ballet dancer Benjamin Milpit, a son Alf and a daughter Emilia. پس با کی ازدواج کرده؟ با یک ballet dancer. We don't say ballet. ballet نوشته میشه ولی بالے خونده میشه. ballet dancer یعنی رقاص باله، رقصنده رقص باله.
اوکی. married to a ballet dancer، اسمش هم بنجامینه. اینم از این. توی فری تایمش چی کار میکنه؟ what does she do in her free time؟ she reads، مطالعه میکنه. دیگه چی کار میکنه؟ she، شوهرش وقتی رقصنده است پس خودش هم حتما میرقصه دیگه. she dances and goes ice skating، میره ice skating، درسته؟ همون اسکیت روی یخ میشه. بریم سراغ گرث بیل. جاب فوتبالر یا گفتیم فوتبال پلایر، both of them are correct. country، تو کدوم کشور زندگی میکنه؟ قطعاً از کدوم کشور میاد؟ قطعاً ویلز رو اینجا داریم. he's from Wales. home now Madrid Spain، توی مادرید الان. place of work، کجا کار میکنه؟ again in Madrid. languages English و Spanish. family married to Emma Rice Jones، چند تا دختر داره؟ 2 تا دختر داره. 2 daughters، چون چیز دیگه از اون گزینه‌ها نمیتونستیم بنویسیم دیگه. 2 daughters. Alba and Nava. و چه چیزی توی فری تایمش بازی میکنه؟ he plays of course golf. گزینه دیگه ای نداریم. خب حالا این که آسون بود. کار اصلی ما چیه؟ کار اصلی ما این هستش که در واقع بیایم و در مورد اینا بتونیم با هم دیگه مکالمه بسازیم، بتونیم با هم دیگه صحبت بکنیم. به طور مثال من برای هر کدوم از اینا میام ضمیر یو قرار میدم، چون با ضمیر یو راحت تر هستیم. میام چیکار میکنم؟ میگم شغل چیه؟ یاد گرفتیم بگیم what do you do، چی کار میکنی؟ چی کاری؟ درسته؟ میخوایم بگیم از کجا میای، میگفتیم چی؟ what do you. of course که what do you come from، از کجا میای. خونش کجاست؟ میخوام بگم کجا زندگی میکنی. کلمه پرسشی مکان چی بود؟ where. حالا تو زندگی میکنی where do you live. where do you live. عرض کنم خدمتتون دیگه چی میتونیم بگیم؟ place of work. نمیخوام بگم کجا زندگی میکنی، میخوام بگم کجا کار میکنی. دقیقاً جمله بالایی where do you، به جای که بگم live از فعل work استفاده میکنم. where do you work. English, Hebrew, French. میخوام بگم چه زبانهایی رو صحبت میکنی. چه زبانهایی دیگه. سریع میگم چه زبانی. What languages. دقیقاً مثل فارسی. What languages صحبت میکنی. Do you speak. اگر نگاه کنیم با جمله بالا هیچ فرقی نداره، فقط کلمه پرسشی where رو برداشتم، گذاشتم what languages، و بعد اومدم چیکار کردم؟ دوباره do you، حالا به جای فعل live و work از speak استفاده کردم. فعل اصلی هم دیگه صحبت کردم به همین راحتی. family، میخوام بگم که ازدواج کردی یا نه. مثلا میتونم بگم گرامر درس اولی که با هم گذروندیم are you married. متأهلی؟ are you married. و در مورد فری تایم بخوام سوال بکنم میگم چی کار میکنی تو تایم آزادت؟ سوالش دقیقاً مثل سوالی هستش موقعی که میخواین شغل کسی رو بپرسید. دوباره میگین what do you do. حالا تو تایم آزادت in your free time بگید اینو که توی زمان آزادش که بفهمه منظور شما اینه که تو تایم آزاد چیکار میکنید. چون معمولا وقتی خالی بگید what do you do طرف فکر میکنه شما دارین شغل رو میپرسید. بنابراین اگه میخواید بپرسید تو اوقات فراغتش چیکار میکنه بگید در آخر جمله in your اوقات فراغت، اوقات آزاد in your free time. what do you do in your free time. حالا اینا مگه فاعل جمله من از کسی که دارم سوال میکنم یو نیست؟ درسته؟ من دارم تو سوال میکنم دیگه. حالا ما اینجا باید در مورد تو نه، در مورد نتالی پورتمن سوال بکنیم. نتالی پورتمن در واقع چیه؟ فاعلی که به جاش میاد شی هست و فعل کمکی که باید استفاده کنیم ازش دیگه دو نیست، دازه. حالا با توجه به این بریم جلو. نمیگم what do you do، میگم what does she do. what که میمونه، این دوی آخرم میمونه، فقط فاعل جمله و فعل کمکی عوض میشه دیگه.
What do you do? What does she do? She's an actress and film director. به جای که بگم کجا زندگی میکنی میخوام بگم کجا زندگی میکنه دختره. What does she where does she come from? اینم اشتباه نوشتیم مثل که بله where به جای where do you come from چی میگیم؟ Where does she come from? Where does she come from? She comes from Israel. الان کجا زندگی میکنه؟ نه تو دختره. Where does she live? Where does she live? خیلی هم نکشید یکم بریم سراغ مکالمه و محاوره و یکم روونتر صحبت کردن دیگه. نگم Where does she live? بگم where does she live? Where does she live? She lives in Los Angeles, US. Where does she work? دیگه نگم where do you. بگم where does she. چون از تو نمیخوام بپرسم. ببینید چقدر تکرار میشه مطالب. Where does she live? Where does she work? She works in US and all over the world. What languages does she speak? What languages does she speak? She speaks English, Hebrew, and French. پایین‌تر نگم are you married. بگم برای دختره Is she married? Is she married? Yes, she's married to a ballet dancer called Benjamin. So, she is married to a ballet dancer called Benjamin. یعنی ازدواج کرده با یک رقاص رقص باله به نام بنجامین. درسته؟ ما نمیگیم این اشتباه رایجیه تو فارسی که بچه ها میگن I am married to رضا. I am married with رضا. از کلمه with نباید استفاده کنیم. I am married to رضا. یکی از common mistake هایی که بچه ها دارن. married to رضا. یا married to. She is married to Benjamin. میلپید. درسته؟ خب حالا میخوام بگم که تو اوقات فراغتش چی کار میکنه این دختره. میگم what does she do in her free time? She reads, she dances and goes ice skating. بریم سراغ گرت بیل. اینجا فاعلم کیه؟ فاعلم میشه هی دیگه، ضمیر هی و دوباره فعل کمکی که براش میذارم does هست. بریم سراغ شغل پرسیدنش. میخوام بپرسم شغلش چیه گرت بیل؟ چی بگم؟ بگم what does he do? What does he do? He's a footballer. Where does he come from? Where does he come from? He comes from Wales. Where does he live? Where does he live? He lives in Madrid, Spain. I can say, where does he work? Where does he work? He works in Madrid. What language? چه زبانهایی؟ سریع بیاریم بعدش. میخوام بگم چه میوه‌ای. What fruit? میخوام بگم که چه تیمی. What team? سریع بعد what کلمه رو میارم. حالا میخوام بگم چه زبانهایی. What languages does she speak? What languages does she speak? Does he speak? Sorry. What languages does he speak? He speaks English and Spanish. Is he married? Is he married? Yes, he's married to Emma. He has 2 daughters. What does he do in his free time? What does he do in his free time? He plays golf. درسته؟ حالا شما بیاین دیگه به این متکی نباشید. سعی بکنید که آدمای مختلف رو بذارید. مثلا تو خونه میتونید بازی را بندازین با این قضیه. یعنی بازی کنید با هم دیگه. به طور مثال 20 سوالی بازی کنید. من یه نفر یادم مشهور تو ذهنم دارم و شخص مقابل باید همجوری سوال بپرسه با حال ساده و من جواب بدم تا اینکه بتونه به اون آدمه برسه، بتونه اون آدمه رو حدس بزنه. میخوام بگم که شما با این گرامر رو باید بازی بکنید. اولا اینکه شما گرامر رو باید یاد بگیرید، فراموش بکنید داستانو که یه مدت اومدن گفتن آره باید نمیدونم
گرامر حذف بشه، نمیدونم فقط باید روی مکالمه محور بریم جلو. خب چه مکالمه محوری وقتی شما اصول اولیه زبان رو ندونید؟ و این قضیه برای یک کسی که بزرگساله میخواد بره مهاجرت کنه یا یک کسی که میخواد 1 سال 2 سال وقت بذاره رو تمرکز بکنه رو زبان انگلیسی، چون انتهایی که زبان انگلیسی نداره، میخواد تمرکز بکنه که 2 سال از زندگیش رو روی زبان انگلیسی، این جواب نیست. این که مثلا با محاوره و اینکه تو محیط باشی و یاد بگیری، این بیشتر به درد بچه‌ها میخوره دوستان، که توی محیط باشن و شما لازم نیست باهاشون بشینید گرامر صحبت بکنید. انقدر با صحبت کردن و پترن های اسپیکینگ که شما تو صحبتتون داریم اونا یاد میگیرن که انگلیسی صحبت کنن، شکی توش نیست. ولی شما باید گرامر رو یاد بگیرید، ولی صرف گرامر نباشه، شما باید با این گرامرها بازی بکنید. بریم قسمت بعدی. یه دونه listening هم اینجا داریم، میاد it's gonna tell you 8 wrong sentences. So we have 8 wrong sentences about Natalie and Gareth Bale. پس در مورد این 2 نفر ناتالی و گرث قراره 8 تا جمله به ما بگه که این 8 جمله اشتباهن. هر جمله‌ای که گفت من استاپ میکنم، با هم دیگه در موردش صحبت میکنیم. اوکیه؟ بریم پس. 2.7 Natalie Portman and Gareth Bale. 1. Natalie lives in England. خب میگه Natalie lives in England. Does she live in England? No, she lives in Los Angeles, US. 2. She comes from France. چی میگه؟ میگه she comes from France. از فرانسه میاد. آیا ناتالی پورتمن فرانسوی بود؟ No, he is from Israel. Right? He comes from Israel. بریم بعدی. 3. She speaks German. چی میگه؟ میگه she speaks German. Does she speak German? Does she speak German? No, she doesn't. She speaks English, Hebrew, and French. She goes to the gym in her free time. Okay, چی گفت؟ گفت she goes to the gym in her free time. حالا سوال من چیه؟ Does she go? Does she go to gym in her free time? No, she doesn't. She reads, dances, and goes ice skating in her free time. 5. Gareth comes from Scotland. خب چی گفت؟ میگه Gareth comes from Scotland. Is Gareth from Scotland? Does he come from Scotland? No, he doesn't. He comes from Wales. 6. He works in Barcelona. چی گفت؟ میگه he works in Barcelona. حالا سوال من چیه؟ Does he work in Barcelona? No, he doesn't. He works in Madrid. 7. He speaks Italian. He speaks Italian. He speaks Italian. Does he speak Italian? No, he doesn't. He speaks English and Spanish. 8. He plays football in his free time. He plays football in his free time. حالا does he play football in his free time? Of course not. He plays golf in his free time. He's a footballer, but he doesn't play football in his free time. He plays golf. درست شد؟ به همین راحتی. فکر کنم این دیگه آخریش بود. بله این آخریش بود. پس اگر میبینید من یکم سویچ کردم روی انگلیسی کم کم، این هیچ ایرادی نداره. من دارم تلاش میکنم که کم کم این گوش شما عادت بکنه با زبان انگلیسی. انشاءالله توی لول‌های بالاتر کلا کلاسامون رو سعی میکنیم با زبان انگلیسی در واقع بریم جلو و از الان شما دیگه باید حتما عادت بکنید. پس این چیز خوبیه، اتفاق خوبیه. نگران نباشید. من اگر جای لازم باشه سریع سویچ میکنم رو فارسی و اگرم که سوال دارین توی کامنت ها میتونید برای من سوالاتتون رو بفرستید و من جواب بدم. خب پس اینم شد از این صفحه. بریم سراغ
صفحه بعدی page 23. I love mom talking about family and friends. Complete the sentences with the verbs in the correct actually form. خب تمرین گرامر دیگه شما از من بهتر باید بلد باشید اگر پارت اول رو دیدید. خب چی میگه؟ میگه my husband یه جا خالی داده، فعل رو داده come from Peru. خب قطعا سوم شخص دیگه. برای سوم شخص چی کار میکردیم؟ فعل سادمون رو یه دونه اس یا ای اس بهش اضافه میکردیم دیگه. My husband comes. درسته؟ My grandmother lives very near us. میگه مادر بزرگ من زندگی میکنه خیلی نزدیک به ما. My mother loves reading. همش اسم سوم شخص. My father travels. مسافرت میکنه بابام خیلی تو شغلش، یعنی توی شغلش خیلی مسافرت میره. My sister speaks Spanish very well. خواهرم اسپانیایی خیلی خوب صحبت میکنه. She میخواد. She wants to learn Italian too. My brother بازی میکنه plays video games all the time. داداش من همش داره چیکار میکنه؟ این بازی کامپیوتری رو انجام میده، بازی میکنه. My friend Jim دوستم جیم writes an internet blog. پس دوستش جیم چیکار میکنه؟ از این بلاگا، اینترنت بلاگا مینویسه که ما توی درس قبلی دقیقاً چه تو بخش ریدینگ و چه بخش رایتینگ در مورد بلاگ ها با هم دیگه صحبت کردیم. شما الان به راحتی میتونید یک بلاگ رو بنویسید و شیر بکنید تو صفحه اجتماعیتون. خب بریم پارت بعدی. گفته match the questions to the sentences in 5 to continue the conversation. اوکی. پس یه سری سوال اینجا داریم. We have some questions over here, some questions here, and some answers over here. We need to match the questions to the answers. پس باید سوالا رو به جوابهایی که این بالا بود و ما کاملشون کردیم باید در واقع وصل بکنیم. مثلا عملی رو انجام داده. گفته که B شماره 1 Where exactly in Peru؟ دقیقاً کجا توی پرو؟ این سوالی هستش که بعد این جواب در واقع میاد. حالا برای A از A شروع کنیم. Does she want to be an interpreter؟ Interpreter به معنی این کسایی هستن که ترجمه شفاهی میکنن و در لحظه translator نیستن. فرق بین translator و interpreter رو با هم داشته باشیم. این translator درسته؟ این از translator کسی که مثلا یک کتابی رو translate میکنه، در واقع ترجمه میکنه، نوشتنیه. ولی interpreter شفاهن این کار رو انجام میده. حالا does she want to be an interpreter؟ میخواد یه مترجم شفاهی باشه که در واقع قطعاً به کدوم گزینه میخوره؟ به شماره 5 دیگه، چون خواهره بود که داشت میگفتش که خواهرم زبان اسپانیش رو داره صحبت میکنه، خیلی خوب صحبت میکنه. So this one is number 5. درسته؟ بریم بعدی. گفته که does she visit you often؟ زیاد به دیدن شما میاد. خب توی کدوم از اینا میخورد که بخواد بعدش سوال بعد از این مکالمه بخواد این باشه؟ در واقع شماره 4 دیگه، آره یا نه؟ شماره 2 number 2 My grandmother lives very near to us. شما فکر کنید میگه که من مام بزرگم خیلی نزدیک ماست. حالا تو سوال میپرسی زیاد میاد ملاقاتتون، زیاد میاد به دیدنتون. So this one is number 2 of course. What does he write about؟ کلا writing نوشتن برای کدوم شماره بود؟ for number 7 که گفته بود دوستم بلاگ مینویسه. حالا what does he write about؟ در مورد چی مینویسه؟ So this one is 7. What does she read؟ چی میخونه؟ reading کار کی بود؟ کار مامانه بود. میگفت my mother loves reading. So this one comes from number 3. Right. Where does he go؟ کجا میره؟ خب کی جایی میرفت؟ بابایی بود دیگه، درسته؟ میگفت my father travels a lot in his job. پدرم خیلی سفر میکنه توی شغلش. پس this one goes
for number 4. And the last one. What does he like playing? دوست داره چه چیزی رو بازی کنه؟ چه بازی رو انجام بده؟ Playing کار داداشه بود. My brother plays video games all the time. So, what does he like playing? What does he like playing? This one is number 6. حالا یه نکته طلایی میخوام بهتون بگم. اگر شما میخواین در مورد علایق کلیتون صحبت کنیم، به طور مثال من میخوام بگم من قهوه رو دوست دارم. به طور کلی دوست داشتن به انگلیسی میشه چی؟ like دیگه، درسته؟ I like، من دوست دارم. حالا میخوام بگم من قهوه رو دوست دارم، قهوه خوردن رو من دوست دارم. میخوام بعدش یک فعل بیارم. اگر بعدش بخواید فعل بیارید باید فعلتون ing دار باشه. هیچ ربطی هم به حال استمراری نداره، چون شما مثلا حال استمراری رو نخوندید با من هنوز، درسته؟ فرض کنین هر چی که خوندین کلا فراموش شده، صفحه سفید اومدین نشستین اینجا، درسته؟ من میگم اگر تو در مورد علاقه کلی داری صحبت میکنی و از فعل لایک داری استفاده میکنی و بعد فعل لایک میخوای یک فعل دیگه، یک فعل اصلی دیگه مثل stream, go, speak, drive اینا استفاده بکنی، باید فعل دومی ing بگیره. شما فعلا اینو از من بپذیرید تا اینکه سر موقعش بشه من برای شما دلیلش رو توضیح بدم. بریم سراغ پارت 8. Listening. Listen to 5 conversations. What are they about? خب 5 تا conversation داریم، گفته که اینا در مورد چی هستن. تو پارت اول باید بگیم موضوعشون چیه، یعنی در واقع تو این قسمت باید بگیم subject یا تاپیکش چیه، موضوع در مورد چیه. subject به معنی موضوع هم هست دوستان. و در پارت بعدی باید بگیم که okay, for each conversation write some of the verbs you hear. بوده برای هر مکالمه‌ای که تو میشنوی فعل‌های اصلی که تو میشنوی رو اینجا باید بنویسی. بریم با هم انجامش بدیم. 2.10 5 conversations. 1. Does Richard like his new job? No, he doesn't. He works 10 hours a day and it's very difficult. 2. Your friend Marta speaks English very well. Yes, she does. She goes to England every year. She speaks French too. 3. Is your sister a student? Yes. She goes to Bristol University. She studies medicine and she wants to be a doctor. 4. What does your grandfather do all the time? Well, he watches TV a lot, but he plays golf with friends and he likes dancing too. 5. Does your son drive? Yes, he loves driving his old Mini to school every day. He drives my BMW at the weekend too. خب جوابای نهایی شما باید با این مچ باشه. بنابراین اول خودتون سعی کنید لیسنینگ رو تو خونه انجام بدید، استاپ بکنید ویدیو رو و بعد بیاین جواباتون با من چک کنید. اگر اینجا نگاه بکنید ببینید باز هم جوابایی که من دادم اینجا ناقصن، چون اهمیتی نداره، بعدش با هم درست میکنیم. مثلا شماره 2 داشتن در مورد چی صحبت میکردن؟ در مورد لنگویج داشتن با هم دیگه صحبت میکردن دیگه، درسته؟ پس من اینجا کامل می‌نویسم languages. They were talking about languages. بعدی در مورد چی داشتن صحبت میکردن؟ در مورد یونیورسیتی بود دیگه. universities. در مورد یونیورسیتی داشتن صحبت میکردن. یونیورسیتی. درسته؟ در مورد دانشگاه داشتن صحبت میکردن. من فقط یونی رو نوشتم. درسته؟ اشکالی نداره. بعدی در مورد هابیز داشتن صحبت میکردن به معنی سرگرمی. هابیز. و بعدی هم که در مورد ماشین ها داشتن صحبت میکردن. فعل هایی که شنیدید بعد اینا باشه. Number 2 speaks, goes. Number 3 goes, studies که من اینجا استادی رو نتونستم کامل بنویسم. Studies. و آخری هم wants. Number 4 do, plays, likes. و number 5 drives and likes. اینا فعلایی هستش که شما باید در واقع شنیده باشید توی این لیسنینگ و جواباتون باید به این صورت باشه.
بریم سراغ پارت 10 رو عملا با هم سریع الان کار کردیم، نمیخوام در موردش صحبت کنیم. و پارت آخر 11 listen and tick the sentences you hear. جملاتی رو که میشنویم باید با هم دیگه تیک بزنیم. 2.11. What do you hear? 1, He likes his job. 2, She loves working. 3, Does he like English? 4, Does she have 3 children? 5, Where does he go in his free time? خب من شماره 4 رو متاسفانه هدستم قطع شد، دوباره گوش کنیم با هم. 2.11. خب گوش Does he کنیم. like English? 4, Does she have 3 children? 5, خوب شد که دوباره گوش کردیم. جوابهای شما باید این باشه. Number 1 he likes his job. Number 2 she loves working. Number 3 does he like English? Number 4 does she have 3 children? And number 5 where does he go in his free time? So these should be your answers here. اینا باید جوابهای شما باشن. جواباتون رو چک کنید. سوالی دارین بپرسین از من. این پارت هم تموم شد. نگران نباشین، با هم استپ به استپ بریم جلو حتما. و کم کم هدف من این هست که شما با خود انگلیسی و شنیدن انگلیسی آشنا بشه گوشتون. بنابراین من کم سعی میکنم ویدیوها به سمت انگلیسی به پیش بره هرچی جلوتر میریم. مطمئن باشین به نفعتون. شاید اولی سخت باشه براتون ولی خب ازتون میخوام که به من اعتماد کنید و بپذیرید. Thank you for watching me. اینستاگرام من یادتون نره این پایین میاد و that's it. Have a good day. See you around.